سلام به عاشقان علوم غریبه، تیا هستم. این اپیزود میخوایم درباره جادوهای جنسی، انرژیهای جنسی و کد کیهانی جنسی خود شما براتون صحبت بکنم که یه هدیه کوچیک از طرف من به شما آخر همین ویدیو کد کیهانی جنسی خود شما رو بهتون میگم و درباره مسائلی صحبت میکنیم که چطوری با این کد جنسی بتونیم مشکلات انزال زودرس، اورگاسم نشدن خانوم ها، برگشت عشقهای قدیمی یا سکس های قدیمی و بالا بردن شانس جنسیمون رو زمانی که میخوایم انرژی های جنسی رو بریزیم تو تیانتن یا چاکرای دو در موردش صحبت بکنیم و آموزش کاملش رو بدم. خیلی از ویدیوی قبلی درخواست این رو داشتن که بیشتر درباره این مسئله صحبت بکنم، چون موضوعی که هیچ کس صحبت راجبش نمیکنه و اساتید علوم غریبه این دانش و این گنج رو با خودشون به گور میبرن و زمانی که به این دانش میرسن میدونن که نمیشه انتقالش داد و هر کسی گوش و قدرت یادگیری و فهم این مسئله رو نداره یا دلش نمیخواد اوپن مایند باشه در مورد این مسئله اصلا حرف بزنه حتی با شاگردش. سوال اول این که چطوری از انرژی جنسی اصلا استفاده بکنیم. ببینید زمانی که سکس انجام میشه یک تخلیه انرژی صورت میگیره. تیانتن ما که انرژی های جنسی توی ذخیره میشه 4 انگشت زیر نافه و یک کوزه است که توش پر از انرژی های جنسی میشه تا این کوزه پر بشه و زمانی که ما انزال میشیم، ارضا میشیم، این کوزه خالی میشه. این میتونه از محیط هر چیزی رو تو خودش پر کرده باشه. ما مثلا فکر کن آخر هفته میخوایم سکس داشته باشیم، داخل این هفته ما با آدم های جور با جوری رفت آمد داشتیم، از لحاظ کاری، از لحاظ اجتماعی تو محیط های مختلف بد یا خوب بودیم، این انرژی ها رو جذب کردیم، تو این کوزه پر شده، حالا آماده خالی شدنه. بخشی از این انرژی ها مثبت بود درون ما، بخشی از این انرژی ها منفیه. کاری که ما میتونیم بکنیم با استفاده از علوم غریبه نگه داشتن مثبت ها و خالی کردن منفی هاست. این به چاکرای دوی ما این انرژی رو میده، این اجازه رو میده که این تمام انرژی های مثبت رو جمع کنه و بریزه تو چاکرای 3 که پوله، بریزه تو چاکرای 4 که عشقه، بریزه تو چاکرای 5 که خلاقیته، تا همینطور چاکرای 7 که دیگه رهبریه. و وقتی که خود ارضایی داره صورت میگیره ما یک دور این کوزه‌ای که پر انرژی رو در اصل داریم تکون میدیم، میریزیم بیرون انرژی های منفی و انرژی های مثبت رو دوباره برمیگردونیم تو. در طول مدت دوباره در آینده سعی می‌کنیم انرژی های مثبت بیشتری رو جذب کنیم. وقتی که سکس داره صورت میگیره ما انرژی هامون رو با پارتنر جنسیمون جابجا میکنیم، انرژی های مثبت رو میدیم بهش، بعضی وقتا هم انرژی های منفی رو، و انرژی مثبت اون رو میگیریم، بعضی وقتا هم انرژی های منفی رو. این خیلی خیلی مهمه که ما پارتنر جنسیمون رو آدمی انتخاب بکنیم که خوش انرژی باشه، وگرنه طرف کل هفته مثلا رفته انرژی های منفی محیط رو جذب کرده، میاد مثل سطل آشغال رو ما خالی میکنه و بعد سکس ما انقدر حالمون بده که اصلا نمیخوایم تو اون محیط حضور داشته باشیم. خب برسیم به بحث این که اصلا توی این سکس چه اتفاقی از لحاظ انرژی داره میفته. یک سری انرژی ها دهندن، یک سری ارگان ها گیرندن. همه چیز در طبیعت دو قطبیه، سرد و گرم، شب و روز، زن و مرد، یین و یانگ، و خالق این ریالیتی ترجیح داده که همه چیز رو به صورت دوگانه در دو قطب خلق کنه. واسه همین انرژی های جنسی هم همینطوری هن. یه سری ها دهندن، یه سری ها گیرنده. انرژی های دهنده انرژی های مردانه هستن، مثل ارگان جنسی مردا، مثل زبان، مثل انگشت ها، مثل حنجره و صدا.
انرژی های گیرنده زنانه هستن، یعنی زنان در سکس نقش گیرنده دارن، مثل ارگان جنسی زنانه، مثل مقعد، مثل دهان، نه زبان، دهان، خود دهان، مثل حس چشایی و بویایی، مثل شنوایی و گوش. و چشم یکی از ارگان‌هاییه که گیرنده است، نیپل ها گیرندن و نوک آلت مردان گیرنده است، خود آلت دهنده است. و افرادی که فکر کن 100% انرژی دهنده دارن، افرادی هستند که 100% حالتهای مردانه دارن و هیچ حالت زنانه‌ای درشون وجود نداره. حالا خیلی از زنها فکر میکنن مثلا یه همچین حالت ایدئاله، ولی نه، ایدئال برای ما مردان رو تصور کنید که مثلا مردای کره جنوبی، الان مردای کره جنوبی تقریبا مثل زنها شدن. همه اون بیشتر از زنهای کره جنوبی حتی به پوست خودشون آرایش میکنن، نمیدونم 1000 جور مو رنگ میکنن و کارهای بیوتی انجام میدن. و من راجع به نقش دهنده یا گیرنده جنسیشون صحبت نمی کنم، ولی از لحاظ ظاهر انرژی دارن بین زن و مرد که خیلی هم تو دنیا مد شده، خیلی هم پاپ، خیلی هم جذابه. ولی یک مردهایی رو تصور کنید، بیشتر همین مردهای خاورمیانه، به خاطر اینکه چاکرای 3 خاورمیانه همیشه باز بوده. چاکرای 3 چیزیه که به جنگ هم منجر میشه اگر به طور منفی بچرخه، که خب توی این سالهای اخیر ما اوجش رو داشتیم. هرچی به 2020 نزدیکتر میشدیم بیشتر میشد. 2020 ماکسیمومش بود و از 2021 هم این شروع میکنه به عادی شدن. و زنهایی که خیلی انرژی مردانه دارن که بیشتر مثلا حالت لزبیان ها رو میگیرن، یعنی حالت فاعل پیدا میکنن و انرژی گیرندهشون کم میشه، دلشون میخواد بیشتر دهنده باشن تا گیرنده. حالا اینکه گی چیه، لزبیان چیه، ترنس چیه، بستگی به اون شخص داره که دوست داره دهنده باشه یا دوست داره گیرنده باشه. و یک لیبلی نباید رو آدم ها بزنیم که مثلا همه گی ها لیبل گی، همه ترنس ها لیبل ترنس. نه، یه جوری پشت این لیبل انرژی افراده. اون شخص دلش میخواد دهنده باشه یا گیرنده باشه. این شاید همه انسان ها رو توی یه کتگوری ثابت میبره، تا چه حدی دهنده، تا چه حدی گیرنده. یعنی اینکه ما چیم، ما برایند انرژی جنسیمون هستیم. مثلا طرف 65% دهنده است و 35% گیرنده، انرژیش این شکلیه و ما مشابه این انرژی، اگر این سلیقمونه، مشابه این انرژی رو خیلی جاها میتونیم پیدا کنیم. یک آدم غیر قابل تکرار نیست و این برآیند انرژی ها مشابه داره. یه آدمی که مثلا به 65% مردی که به 65% دادن و 35% گرفتن علاقه داره، نمونش پیدا میشه، فتیش هاش پیدا میشه و میتونیم برای خودمون بازسازی کنیم. ما چیزی که مثلا علاقه داریم دنبالشیم. حالا از بحث لزبیان و گی و ترنس و اینها بگذریم، میرسیم به دو قطبی ها یا بایسکشوال ها. بایسکشوال ها دو دسته دارن. دسته ای که دنبال عشقن، جنس مخالف اصلا براشون مهم نیست که مرد باشه یا زن باشه، دنبال اون انرژی هن که میپسندن. حالا شاید یک زنی 65% دهنده باشه، 35% گیرنده، شاید یه مردی این شکلی باشه. جنسیت رو نمیبینن، براشون انرژی مهمه و اینها موجودات خیلی جالبی هستن و یک لول شاید از تکامل انسانهای عادی جلوترن، چون در اصل با چشم سومشون دارن انرژی رو میبینن، نه جنسیت رو، و انرژی رو میپسندن.
ولی یه مدل دیگه دو قطبی یا بایسکشوال داریم که بعضی وقتا به مرد تبدیل میشه، بعضی وقتا به زن. مثلا شاید بعضی وقتا 51% دهنده است، 49% گیرنده. بعضی وقتا برعکس، بعضی وقتا حالتهای زنانش بیشتره، دوست داره گیرنده باشه. بعضی وقتا حالتهای مردانش بیشتره، دوست داره دهنده باشه. و مطمئناً اینها نمیتونن پارتنرهای جنسی ثابت داشته باشن، چون بعضی وقتا نیاز به مردها دارن، بعضی وقتا نیاز به زنها دارن. پس یک چیزی مثل ازدواج براشون بی‌معنی میشه. و انرژی محیط تعیین کننده است که به چه شکلی در بیان. یعنی مثلا فکر کنین همون آخر هفته میخوان سکس داشته باشن، در طول این هفته چه اتفاقاتی افتاده، انرژی هایی که توی این تیانتن چاکرای دو جمع شده چی بوده، از غذاهایی که خوردن، بو، مزه، گوش، شنوایی، انرژی هایی که گرفتن، دهان و انرژی های محیط، چیزهای اذیت کننده که از محیط شنیدن، چیزهای خوشحال کننده، تصاویری که دیدن از محیط، همه اینها باعث میشه برایند این که جمع شده تو چاکرای دوشون آخر هفته ترجیح بدن دهنده باشن یا گیرنده باشن. و این هم درباره این که حالا این دهنده یا گیرنده و این که اصلا این لیبل هایی که میزنیم به هم، مثلا هوموسکسوال بده، این ترانسکسوال خوبه، اون بده، اینها همه غلطه. در اصل اون انرژیه که پشت همه این هاست. و یه ذره که چون دوره آگاهی بشره، دوره آکواریوس از سال 2021 شروع شده، هرچی جلوتر میریم به این درک میرسیم. مثلا یه آدمی رو خیلی دوست داریم ولی برایند انرژی هایی که تو چاکرای دوش جمع میکنه خیلی بده. یعنی ما با اخلاق این آدم، شرایط این آدم، خانواده این آدم، همه چیش خوشمون میاد، ولی در نهایت سکس که با این آدم داریم متوجه میشیم که برایند انرژی های جنسیش خیلی بد بوده. انرژی که از محیط جمع میکنه که آخر هفته مثل یه میوه به ما تقدیم کنه، میوه خیلی بدی، یه میوه گندیده است. و میوهی که ما داریم بهش میدیم یه میوه خیلی خوبه. یعنی هر هفته ما یه میوه خوب رو از دست میدیم و یه میوه گندیده جاش میذاریم. این باعث نابود شدن چاکرای اول، چاکرای سوم، چاکرای چهارم و داغون شدن ما میشه. این اونجاییه که فرد خود ارضایی رو ترجیح میده به سکس. و خود ارضایی اصلا بد نیست اگر ما کد کیهانی جنسیمون رو بدونیم. یعنی بعد از عمل جنسی، چه سکس چه خود ارضایی، انرژی مثبت بیاد تو تیانتن ما. نگیم آخ باز این کار کردم، لعنت به این زندگی. به خاطر چی؟ به خاطر عقاید احمقانه دینی، به خاطر عقاید احمقانه فرهنگی و جامعه. بگیم شرمندم از این عمل جنسیم. حالا یه شخص اصلا یه فتیش جنسی داره، تو سکس با پارتنرش داره انجام میده، ولی وقتی سکس تموم میشه احساس گناه باعث میشه که انرژی های منفی رو از محیط جذب کنه و اصلا به هم بریزه. به خاطر چی؟ به خاطر قضاوت و ناآگاهی اون جامعه. حالا شاید اون شخص در واقع باید مثلا متولد آمریکا می بود، جایی که این فتیش جنسی کاملا آزاده و اوکیه، ولی تو جامعه ایران نپسندیده است و باعث میشه که هر بار سکس انرژی منفی براش جذب کنه. و این کد جنسی، کد کیهانی که آخر این ویدیو درباره‌اش براتون صحبت میکنم، ما رو نجات میده از این مسئله. باعث میشه چاکرای دوی ما درست بچرخه. و این یکی از واقعا موهبت هایی که هر کسی تو زندگیش باید بدونه. یک گنجینه است در مورد خودش که کد کیهانی خودش رو بدونه و در حال سکس و بلافاصله بعد از سکس تکرار بکنه که انرژی هایی که توی تیانتنش جمع میشن، کد کیهانی یک عدده و برای هر شخص متفاوت این عدد. و حالا در موردش آخر ویدیو صحبت میکنم. یک سری انرژی های دیگه هر سال میکنن پرهیز جنسی. چرا در مکاتب و ادیان از پرهیز جنسی صحبت کردن؟ به خاطر اینکه بسیار محافظه‌کارن، به خاطر اینکه نمیتونن از انرژی های جنسی استفاده بکنن. ترجیح میدن به شخص بگن تو اصلا انرژی جنسی تو ثابت نگه دار، یه مقداری انرژی تو چاکرای دوته، بنزی یه کوزه، نه بیشترش کن نه کمترش کن،
پرهیز انجام بده و وقتی که یک پارتنر میاد کنارت هرگز این پارتنر رو عوض نکن، فقط این انرژی جنسی رو بده به این شخص، اینم یه انرژی جنسی رو میده به تو. در اصل یک مقداری بنزین دو تا کوزه داره هی جابجا میشه، هیچ چیز هیجان انگیز و جدیدی اضافه نمیشه. انرژی های جدید به دنبال خود شانس های جدید میاره. یعنی ما اگر با یک شخص درست سکس داشته باشیم، انرژی فوق‌العاده‌ای وارد چاکرای دوم میشه، میتونیم تو چاکرای سوم پول بیش از حد در بیاریم، موقعیت‌های مالی و کاری وحشتناک داشته باشیم، چون این انرژی از این کوزه شماره 2 میریزه تو کوزه شماره 3 و تو کوزه شماره 3 پول، موقعیت کاری، ارتقاء مقام، مهاجرت، تحصیل، موفقیت‌های زندگیه. چاکرای 4 عشقه، پیدا کردن اون شخص فوق‌العاده است، نیمه گم شده است. و همینطور الی چاکراهای بالا. پس پرهیز جنسی کاریه که در اصل من همیشه میگم مذاهب در علوم غریبه در کلاس ابتدایی نشستن، در خیلی از موارد خودشون رو به خریت میزنن و پیروانشون رو خرفرز میکنن، در خیلی از موارد واقعا در همون کلاس دوم ابتدایی علوم غریبه نشستن و درک بیشتری از این علوم ندارن. انرژی های دیگه، انرژی های محیط. انرژی های محیط چیه؟ چرا اینقدر سکس، پابلیک سکس برای همه جذابه؟ سکس در ملأ عام یا جاهای مختلف، این چی کار میکنه؟ یکی از جادوهای جنسی تسخیرات جنسیه. تسخیرات، حالا توضیح میدم، تسخیر ارز، تسخیر افراد و تسخیر اجسام. تسخیر انرژی ارز ما رو، ببینید حیوانات تو طبیعت چی کار میکنن؟ با ادرار یک گوشه‌ای برای خودشون یک تسخیر انجام میدن، یعنی میگن قلمرو من اینجاست. انسان همین کار رو با انرژی انجام میده. مثلا شما توی یک کشور جدید میرید، توی هتل جدید، اونجا سکس میکنید، اونجا یه پین پوینت در دنیا گذاشتید، نه در مکان، در مکان و زمان، و دقیقاً میتونید به دفعات برگردید انرژی فوق‌العاده اون سفر رو استحاله کنید. کسی این کار رو بلد نیست، ولی استحاله انرژی جنسی همینه. اگر بدونید چطوری توی اون سفر، مثلا شما رفتی ترکیه، خیلی هم بهتون خوش گذشته، سفر فوق‌العاده‌ای هم بوده، کلی هم سکس داشتید تو نقاط مختلف اون شهری که بودید، تمام این انرژی ها رو میتونید برگردونید و یه زمانی که خیلی داونید دوباره انرژی های اون سفر رو تو زندگیتون برگردونید و یهو میبینید که اصلا بلند شدید، با هیجان شدید، دوباره همه چیزون راه افتاد. این انرژی جنسی نوستالژی که در موردش صحبت می‌کنم. پس تسخیر انرژی ارز اولین تسخیره. در جاهای مختلف ما سکس داشته باشیم و حتی اگر در همین شهر خودمون هستیم، در جاهای مختلف این شهر میبینید شاید بعضی وقتا یک هیجانی داره، یه ممنوعیتی داره. مثلا وقتی که میخواید برید خونه حالا فامیل، خونه آشنایان، جاهای مختلفی، حتی هتل ها، جایی که ویلا گرفتید، چون جای جدیده، برای اینکه انرژیتون گره بخوره به اون جای جدید، توش باید سکس داشته باشید و این انرژی اضافه براتون میاره. انرژی اضافه از کجا میاد؟ از دو تا محل میاد، انرژی مثبت، انرژی منفی. انرژی منفی چیه؟ مثلا شما تو صف نونوایید، از همه جلو میزنید، میری نوک صف وای میستی، قراره یه رو وایسی تو اون صفحه وای نمیستی، میری نوک صف، یه جوری با دغل بازی به حق بقیه رو گرفتن، این انرژی منفی میشه. وقتی نوک صف میرسی چقدر خوشحالی وقتی نونتو میگیری میری و سر بقیه رو کلا گذاشتی، از اینکه 15 دقیقه زمانتو خریدی احساس خوشحالی میکنی. این زمانه مهم نیست، انرژی است. تو اگه به ترتیب تو صف وای میسادی نونت رو میگرفتی، اصلا اون نون برات اهمیتی نداشت، ولی حالا که حق جدیدی گرفتی، انرژی اضافه گرفتی، اون نون برات خیلی ارزشمنده. اصلا لقمه اون نونی که میخوری انگار گوشت میشه به تنت. کیف میکنی از خودت که تو پمپ بنزین از بقیه مثلا جلو زدی، سه نفر افتادی جلو، یا تو ترافیک، یا کارهای این شکلی که ایرانی‌ها زیاد این کارو انجام میدن. این انرژی اکسترای اضافه جذابه برای ما و وارد جریان کندالینی ما میشه و اضافیه. تو اگر درس خونده باشی، ساعتها رفته باشی، کنکور داده باشی، قبول شده باشی،
اون انرژیش خیلی معمولیه برات. ولی اگه شانسی بهترین دانشگاه کشور قبول شده باشی، خیلی برات هیجان انگیزه. اگه ساعت‌ها کار کرده باشی که یه ماشین بخری، خب اوکی، کردی حقته، بالاخره پس انداز کردی، پدرت در اومده ماشینا رو خریدی. ولی اگه یهو توی قرعه کشی اسمت در بیاد ماشین رو ببری، خیلی برات جذابه. یهو بهت یه ارث برسه، یه چیزی بشه که یهو حقت نیست و دارن بهت میدن. این انرژی اضافیه، ولی انرژی منفی. انرژی مثبت چیه؟ مثلا ما یکی رو سورپرایز میکنیم، براش یه قدم اضافه برمیداریم، تولد میگیریم، مهمونی، یه کسی رو براش یه کار اضافه میکنیم که خوشحال شه. این انرژی اضافه‌ای که رو اون شخص میذاری به خودت برمیگرده و وقتی که خوشحال میشه اون به تو برمیگردونه. عین سکس، در روند سکس هم این اتفاق میفته. مرد شروع میکنه با ارگانهای جنسیش، از آلت تا زبان تا انگشت، شروع میکنه به دادن به زن و زن شروع میکنه به گرفتن این انرژی و تو صورتش، تو ادبیاتش، تو صوتش و توی خیلی چیزها این انرژی رو پس میده به مرد و مرد میگیره از زن. بیشترین چیزی که مرد انرژی رو میگیره از نگاهه و با نگاه و با گوش این انرژی رو دریافت میکنه از زن و با خیلی حالا نوک آلت هست، با قسمت های از پوست هست که این انرژی رو میگیره و این سیرکل انرژی بین این دوتا جاری میشه. کسایی که علوم غریبه کار میکنن میدونن که همیشه این جریان دوار باید جاری شه، همیشه یین و یانگ، خیر و شر، زن و مرد، مثبت و منفی، این کنار هم باید قرار بگیره و این انرژی بچرخه. وقتی دو نفر کنار هم نشستن، هر دو گیرندن، مثلا یه زوج لزبیان رو در نظر بگیرید که هر دو گیرندن، کسی دهنده نیست، هر دو حالت مفعول دارن و کنار هم خود ارضایی میکنن، این هم انرژی به شکل سیکل در میاد، ولی دارن از یه جای دیگه میگیرن. مثلا دارن یک پرن میبینن و این انرژی رو میگیرن. هر کاری که میکنن انرژی داره از یه جایی داده میشه، یا با یه فکر، یه نوستالژی، یه خاطره این انرژی رو دارن میگیرن و ارضا میشن و انرژی که در اصل در میارن هم بعد از ارضا بینشون میچرخه. بهترین حالت اینه که این دو نفر با هم این کارو بکنن، نیاز به انرژی بیرونی نداشته باشه، یکی دهنده باشه یکی گیرنده باشه، ولی فرقی نداره، همیشه این اکت اتفاق میفته. حالا در عملهای خود ارضایی هم همینطوریه، به تسخیر انرژی اجسام و اینها میرسیم. حالا تو جادوی آفریقایی، جادوگرانی که هودو کار میکنن، اینو با وودو اشتباه نگیرید. هودو انرژی های جنسی رو قفل میکنن، چاکرای دو رو گره میزنن، یعنی دریچه ورودی به این کوزه وجود نداره. شخص نمیتونه سکس داشته باشه با کس دیگه. از لحاظ جنسی میگن سکشوالیتی یه طرف رو میدزدن، نه انرژی میتونه وارد چاکرای دو شه نه از چاکرای دو خارج بشه. خیلی جادوی سنگینیه و جادوگران حالا عرب یا ایرانی و جادوگران جادوی سیاه هم حالا تو کشورهای عربی، تو ایران، با استحاله انرژی جنسی در دو سمت این بازه، یعنی اگه مرد باشه هم دریافت انرژی جنسی رو انجام بده از مقعد و هم ارسال انرژی جنسی رو انجام بده از ارگان جنسی، آلت مردانه، و اگر زن باشه هم ارسال رو انجام میده با تکنیک هایی به اسم فمدام، پگینگ و کارهای اینجوری، و هم دریافت رو انجام بده از ارگان جنسی زنانه. و با این کار هر دو سمت یین و یانگ رو دارن. انرژی زنانه در انرژی جنسی کاملا بوش و سیگنیچرش جداه از انرژی مردانه و قدرتی که داره کاملا متفاوته و اینجوری هر دو سر دیاگرام جذب انرژی رو انجام میدن و با جذب این انرژی تو تیانتنشون کارهای وحشتناکی میتونن انجام بدن و کارهای بسیار قدرتمند. همونطور که میدونید تو جادو از کف دست راست میتونه انتقال انجام بشه و از کف دست چپ دریافت، و وقتی که ما استحاله انرژی جنسی انجام میدیم، حالا به هر نحوی این انرژی اکسترا رو میتونیم برای دیگران بفرستیم یا باهاش کارهای عجیب غریب انجام بدیم. برسیم به انرژی تسخیر اجسام که خب
خودارضایی یا ورود اجسام به سکس که از تویی ها هست، از خیلی چیزها هست. خیلی از من سوال میکنن آیا این انرژی هاشون با هم فرق داره؟ اصلا چیز زنده با چیز مرده فرق داره؟ مثلا یه میوه با یک جسم سیلیکونی آیا فرق داره؟ نه، همه اجسام هم انرژی تو خودشون ذخیره کردن و میتونه این انرژی مثبت باشه، میتونه منفی باشه. این ریسکیه که شما میکنید، ولی این انرژی رو شما به دست میارید از اون جسم. کد کیهانی یه چیزیه که اون انرژی رو مثبت میکنه، حتی اگر اون انرژی منفی باشه. حالا خیلی ها میدونن بدترین چیزی که میتونید باهاش عمل جنسی داشته باشید یه چیزی مثل شمشیر جادوگران مثلا. دیگه جسمی از شمشیر جادوگران منفی تر در کائنات نیست. طراحی میشه برای یک انرژی منفی، برای یک اکت منفی. حالا از قربانی هایی که باهاش انجام میشه تا احضار هایی که باهاش انجام میشه و خیلی چیزها. جسمی که کلا یک جسد منفیه و حالا جادوگران سفلا میدونن که از شمشیر جادوگران، چون من نمیخوام اینجا وارد بحثش بشم، ولی حتی کد کیهانی میتونه شمشیر جادوگران رو هم انرژیش رو مثبت کنه. حالا خیلی ها به اسم واند میشناسنش، خیلی ها به اسم همون سورد میشناسنش، ماجیکال سورد، ولی به هر حال شمشیر جادوگران منفی ترین، همه این رو میدونن دیگه، منفی ترین چیزیه که در علوم غریبه میشه ساخت و میشه از انرژی به شدت منفیش استفاده کرد. اینجا نمیخوایم جادوی سیاه درس بدیم و شاگردای من میدونن که چقدر با جادوی سیاه مخالفم و همیشه سعیم رو میکنم در قبال ابطال. یکی از چیزهایی که در ابطال استفاده میشه همین کد کیهانی جنسی ماست که انرژی های ورودی جنسی ما رو مثبت میکنه. و خب پس ما یه کوزه ای داشتیم. این کوزه وقتی تخلیه میشه ارضا صورت میگیره و این ارضا میتونه از یه جاهای قبلتر برگرده که ما چیکار بکنیم که این انرژی، این کوزه پر بشه. مثلا یک شخصی که انزال زودرس داره و سریع کوزش پر میشه، این کوزه کوچیک‌تره و این یعنی تیانتنش مثلا فکر کنید اینقدره، بنزین یه شات آبه و این یه شات رو که میریزه از چشم میتونه حتی شروع نکرده دخول رو ارضا بشه، بخاطر اینکه از چشم داره انرژی زیادی دریافت میکنه و این کوزش پر میشه، کوزش کوچیکه. یک شخصی هم میتونه تیانتن بسیار بزرگی داشته باشه و به این میگن انزال دیررس، که با تمرین علوم غریبه تیانتنتون بزرگ میشه و با استفاده از کدهای کیهانی. کد کیهانی یه کاری که میکنه تیانتن رو بزرگ میکنه و شما مقدار سکستون طولانی تر با انرژی خیلی خوشایندتر و بعد از سکس انرژی بسیار مثبتی هم وارد چاکراهاتون میشه. یعنی هر سکس براتون یک منفعت بسیار بزرگه، مثل یک گنج عمل میکنه. مصریان سابق از انرژی جنسی برای کنترل مردم استفاده میکردن. انرژی جنسی بسیار قدرتمنده. پس بعد سکس که یک تخلیه انجام میشه یا یک مکش، ما میتونیم انرژی مثبت رو برگردونیم. و داشتم درباره انرژی نوستالژی میگفتم که این نوستالژی ها میتونه با افراد باشه، میتونه با مکان ها باشه، میتونه با مزه و بو، اشیا و خیلی از چیزها باشه. هر چیزی که ما تسخیر کردیم از گذشته باشه، مثل اکس های ما، دوست دخترها یا دوست پسرهای سابق ما. چرا سکس با اینها اینقدر مزه میده؟ به خاطر اینکه یک تسخیریه که در گذشته انجام شده، یه میوه‌ایه که هر از گاهی میرسه و شما میری میچینیش به همین سادگی. و میوه های زیادی در این دنیا هست، مثل جاهایی که تو قبلا رفتی، پوزیشن های جنسی که قبلا داشتی و باهاش ارضا شدی، چون ذهن میدونه، روح میدونه که تو با این پوزیشن انرژی زیادی دریافت میکنی، میگه تکرارش کن و از نوستالژی دوباره همون نتیجه رو بگی. تو اون شهر، توی آنتالیا، تو فلانجا انرژی جنسی خوبی گرفتی، دوباره برو تکرارش کن. با اون شخص انرژی جنسی خوبی گرفتی، دوباره برو تکرارش کن. با اون شی انرژی جنسی خوبی گرفتی، دوباره تکرارش کن. و با اون بو، با اون مزه، مثلا عطر فلان عطر آقایون یا خانوم ها انرژی جنسی خوبی به این شخص داشته، نوستالژی داره، دوباره تکرارش کن. نکته آخر که خیلی مهمه درباره انرژی ها
سانسور کردن و فیلتر کردن خیلی از انرژی هست. مثلا خانم ها به عنوان گیرنده الان میدونن مردها دارن به عنوان دهنده چیزی رو بهشون میدن و نباید زوم باشن رو همه چیز. مثلا بو یه چیزیه که خانم ها به عنوان گیرنده میگیرنش و اومدیم حالا طرف یک بوی منفی و بدی داد، حالا از بوی عرق تا خیلی از بوهایی که برای شخص خوشایند نیست. اون خانوم باید سریعا فیلتر کنه این قضیه رو، نذاره شروع کنه هی با خودش تکرار کنه این بوی بدی داره میده، این اونجوری که من دلم میخواد مثلا لمس نمیکنه اون پوزیشنی که من میخواد، و نذاره انرژی منفی وارد شه و با آگاهی نکات مثبت رو بچسبه و انرژی مثبت رو بگیره. همینطور آقایونن و ما تو سکس باید یک فیلترهایی رو انجام بدیم برای رسیدن به ماکسیموم انرژی مثبت. همه چیز همینه، یه کوزه داری انقدر پر انرژی مثبتش کن، وقتی که ارضا میشی انرژی مثبت رو برگردون، نفس عمیق بکش، خوشحال باش و جذب انرژی مثبت صورت بگیره. برسیم به کد کیهانی جنسی. هر کدوم شما بسته به اسمتون، اسم مادرتون، یک کد ابجد دارید که کد کیهانی جنسی شماست و این کد رو من به طور مجانی برای همه در میارم بهتون میدم و دعای خیر شما توی زندگیتون و موفقیتاتون در بخشش من هم شریک خواهم بود. هر بار بعد از سکس به سرعت این کد رو تکرار کنید. این کد انرژی های مثبت محیط رو برمیگردونه توی چاکرای دوم شما و رضایت جنسیتون رو بی نهایت میبره بالا. اگر به طور عادی این کد تکرار بشه روز سعد و نحس نداره. اگر به طور عادی این کد تکرار بشه جذب جنسی شما میره بالا، چه برای افرادی که در گذشته سکس داشتید، چه برای اینکه بخواید تیانتنتون رو بزرگ کنید، از چیزی مثل انزال زودرس بخواید جلوگیری بکنید، چه شانس های جنسیتون رو به طور کلی بخواید ببرین بالا، یا قدرت چاکرای دو رو که جذابیت جنسیه و این کالبد ماه که بخواد سکسی تر به نظر برسه، این انرژی رو به شدت میاره بالا. پس تکرار این کد بعد از سکس الزامیه و خیلی انرژی مثبت رو برمیگردونه به چاکرای دو که از چاکرای دو میریزه به چاکرای سه که پوله، به چاکرای چهار که عشقه، به پنج که خلقه و خیلی چیزهای دیگه که یعنی شانس های زندگیمون رو فوق العاده میبره بالا. و تکرار بیش از حدش باعث بزرگتر شدن تیانتن در چاکرای دو و موفقیت های خیلی زیاد ما میشه و برطرف شدن مشکلات جنسی ما. خب برای آخرین حرف، برای از بعضیا باید عذرخواهی کنم که جواب کامنت ها رو نرسیدم بدم، به خاطر اینکه یوتیوب خودش برمی داره کامنت هایی که انگلیسی ان یا فنگلیشن میاره اول به من نشون میده و من شروع میکنم کامنت ها رو و بعضی از ناراحتن میگن ما زودتر کامنت نوشتیم، جواب یکی دیگر رو دادید، جواب ما رو ندادید. به خاطر همین الگوریتم یوتیوب متاسفانه میاد کامنتی که فنگلیشه یا انگلیسی نوشته شده اول به من نشون میده و من اینا رو جواب میدم و یه سریا میمونه و من واقعا عذرخواهی میکنم. اگر میخواید این کامنت ها بیشتر دیده شه همونجوری فنگلیش تایپ بکنید. اگر از ویدیو خوشتون اومد دکمه لایک رو بزنید. اگر دوست دارید مطالب بعدی من رو ببینید حتما کانال رو سابسکرایب بکنید که یوتیوب بهتون مطالب رو نشون بده، ویدیوهای بعدی من رو بهتون ساجست کنم. و برای هر کسی هم که دلش میخواد کد جنسیش رو بدونه، این کد کیهانی رو به طور رایگان در اختیارتون میذارم. فقط توی کامنت ها اسمتون رو باید بنویسید، اسم مادرتون رو بنویسید که ابجد بتونم بکنم. اگر به کسی نرسید باز هم عذرخواهی میکنم، باز هم واتساپم رو میذارم توی دیسکریپشن همین ویدیو و در خدمتتون هستم.